اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل هو الله احد. ای پیامبر بگو او الله یکتاست. الله الصمد. الله بی‌نیاز است و همه نیازمند او هستند. لم یلد ولم یولد. نه فرزندی زاده و نه زاده شده است. ولم یکن له کفوا احد. و هیچ کس همانند و همتای او نبوده و نیست.